سلام دوستان، خوش اومدید به یک ویدیو جدید از چنل من. توی این ویدیو قراره بهتون آموزش نصب مود تفنگ برای ماینکرافت موبایل رو بهتون بدم. خب شما اول وارد کانال ما میشید، کانال رضا کرفت. خب لینک چنل تلگراممون برای نصب این مود داخل دیسکریپشن یا توضیحات این ویدیو هست و میرین یکم میگردید اینجا مود تفنگ رو پیدا میکنید. خب اینجا من برام رفتم ویدیو رکورد میکنم، پس اونی که من نصب کردم و چیز میکنم. وقتی که فایلتون بارگیر شد رو فایل میزنید و با ماینکرافت بازش میکنید و وارد ماینکرافتتون میشید و رو دکمه پلی میزنید و بخش ادیت مپ میرید. این پایین مودو پیدا و صبر کنید که مود پیدا شه. این مودشه، اکتیو میکنید، روی پلی میزنید، صبر میکنید که مپ ماینکرافتتون بالا بیاد. این آموزش برای ماینکرافت موبایله، هم بدراک. به زودی قراره که آموزش های جاوا رو هم بذاریم، به زودی تقریبا یه ماه دو ماه دیگه میذاریم آموزش های جاوا رو. و اینجا و میرین اینجا و کلی تفنگ اضافه شده واسهتون، کلی تفنگ. اینجا من یه چند تایی بردارم، کار نمیکنه. خب میبینی که داره واسهتون شلیک میکنه. این از این مود واسه همه نسخه کار میکنه. الان من مثلا این کلیپر رو میخوام بکشم. امیر خب دوستان، مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه خوشتون اومد لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. امیدوارم که واسهتون این ویدیو تاثیر داشته باشه، واسهتون خوب باشه، به دردتون بخوره. این ویدیو رو به دوستاتون دست به دست بدین که تماشا کنن و از ما حمایت کنن. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.